تو شاید از شکست بترسی ولی تا حالا شکست نخوردی. شاید از قحطی وحشت داشته باشی ولی همیشه غذای کافی داشتی. شاید از طرد شدن بترسی ولی حتی یه نفر هم تا حالا طردت نکرده باشه و همه دوستت داشته باشن. این ترس از کجا آمده؟ اینها از حافظه هایی میان که مال تو نیستن ولی تو کی نیستی. خیلی وقتها از خیلی از آدم ها شنیدین که راجع به این صحبت میکنن که تو چه کسی هستی و میخوان به شما بقبولونن یا بهتون یادآوری بکنن که شما چه کسی هستید. ولی من میخوام یه سری ویدیوهای جدیدی رو شروع بکنم و مفصل راجع به یه سری از مسائل با همدیگه توش صحبت بکنیم، برای اینکه فکر میکنم این مسائل چیزهایی هستن که اصلا باز نشدن و ماها به صورت کلیشه‌ای داریم دنبالشون میکنیم که خیلی وقتا هم آزار دهنده هستن. موضوع این برنامه اینه که تو کی نیستی. قبل از اینکه بپرسی من کیم، باید یک سوال مهمتر رو توی ذهنت بیاری و از خودت بپرسی، اینکه من کی نیستم. این سوال شاید اول به نظرتون ساده و بی اهمیت بیاد ولی واقعیت اینه که تا وقتی که ندونی چی نیستی امکان نداره که بدونی چی هستی. چون هر چیزی که تو نیستی ممکنه الان جای تو بودن رو پر بکنه. از همون لحظه که به دنیا اومدی یه برچسب خوردی. یعنی چی؟ یعنی اسم گرفتی که خودت هم انتخابش نکردی. تو رو به یه خانواده وصل کردن که توش هیچ اختیاری نداشتی. زبان، ملیت، مذهب، سیستم آموزشی، ارزش‌های فرهنگی، همه چیز بدون مشورت با تو توی ذهنت چیده شده و بعدش همون صدای معروف توی سرت شروع شده، همون که دائما داره میگه من آدم استرسیم، من هیچ وقت موفق نمیشم، من باید آدم خوبی باشم، من به تایید بقیه نیاز دارم. این صدای تو نیست. این صدای یک برنامه است. برنامه‌ای که توسط تجربه، ترس، فرهنگ، مدرسه، خانواده و حتی ژن‌هات نوشته شدن و تو وقتی که فکر میکنی این صدای خودتی اسیرشی. تو اون صدای نیستی. تو اون کسی هستی که داره اون صدا رو میشنوه. یه اشتباه خیلی بزرگی اکثر آدما دارن اینه که فکر میکنن مغزشون واقعیت رو دریافت میکنه ولی واقعا اینطوری نیست. مغز شما واقعیت رو حدس میزنه. یه تئوری پیشرفته توی علم اعصاب هست به اسم predictive coding. یعنی چی؟ یعنی کدگذاری پیشبینانه. این به ما چی میگه؟ میگه مغز مثل یک موتور پیشبینی کار میکنه. قبل از اینکه اطلاعات حسی کامل بهش برسه مغز خودش اون مدل رو میسازه و اگر پیشبینی درست باشه تاییدش میکنه و اگر غلط باشه سعی میکنه توجیهش بکنه. یعنی چی؟ یعنی تو چیزی رو نمیبینی و مغزت فقط فکر میکنه که داری یه چیزی رو میبینی. یعنی تو با آدم‌ها ارتباط برقرار نمی‌کنی. مغزت فقط پیش‌فرض‌ها رو داره روی صورتشون میندازه. تو خودت رو نمیشناسی. مغزت فقط یک مدل ساده شده از تو ساخته برای اینکه توی انرژی صرفه جویی بکنه. پس هویتت واقعا شناخته شده نیست. هویتت یک حدس زدن بیوقفه است و حدس هرگز واقعیت نیست. الان بیا یه لحظه فکر بکن به اینکه تو کی هستی وقتی که نه اسمت رو میدونی، نه سنت رو میدونی، نه خاطراتت رو میدونی و نه شغلت رو میدونی. وقتی هیچ کدوم از این چیزهایی که تو رو تعریف میکنن وجود ندارن جواب خیلی سخت میشه. چرا؟ چون مغز تو عادت کرده که فقط به داده های قبلی فکر بکنه. ولی علم نشون داده که اون چیزی که بهش میگن من ترکیبی هست از داده های حافظه بلند مدت، یعنی همون خاطرات ما، عادات ذهنی تکراری ما، نقش هایی که جامعه به ما داده، برنامه ریزی های تروماتیک کودکی و از همه مهمتر ترس هات.
و دانشمندا به این سیستم میگن سلف مدل، یعنی مدل خود. یعنی چی؟ یعنی تو یک مدل ذهنی هستی، یک ساختار پیچیده‌ای هستی از فرضیاتی که داره توی ذهنت هر روز میگذره. ولی واقعیت چیه؟ اون چیزی که تو واقعا هستی بیرون این مدله. تو اون مدل نیستی، تو اون کسی هستی که داره این مدل رو تجربه میکنه. حالا یک نکته مهم بهتون میخوام بگم. وقتی که کاری نمی‌کنی، مغزت داره تو رو بازنویسی میکنه. یعنی تو داری فکر میکنی وقتی که هیچ کاری نمی‌کنی، مغز تو در حقیقت خاموشه، ولی دقیقاً برعکس این داستان اتفاق میفته. یک شبکه در مغز وجود داره به نام Default Mode Network، بهش میگن DMN به اختصار، یعنی شبکه حالت پیش‌فرض. وقتی که کار خاصی نمی کنی، مثلا نشستی یه گوشه خیالاتی شدی، داری خاطرات رو مرور میکنی، این DMNت روشن میشه و چیکار میکنه؟ میاد تو رو بازسازی میکنه. نه اون توی آگاه و بیدار رو، اون تویی رو که پر از تکرار، پر از ترس، پر از قضاوت، پر از خودسرزنشیه و داستانهای قدیمی رو که برات الان اتفاق افتاده. یعنی چی؟ یعنی اگر یه اتفاق بد توی کودکیت افتاده، مغزت همون رو 1000 بار برات بازپخش میکنه. اگر یه باور تکراری توی ذهنت هست، مثلا من کافی نیستم، توی حالت پیش‌فرض مغزت دائما داره اون حالت رو تقویت میکنه. حتی وقتی که داری تصویرسازی میکنی، داری خیال بافی میکنی، تو در حال ساختن یک نسخه خیالی از خودتی که با واقعیت فاصله داره. پس چی میگیریم از این داستان؟ این که تو خیلی وقتا داری به صورت اتوماتیک نسخه تحریف شده ای از خودت رو باور میکنی و چون مغزت باهاش راحت هست، تغییری نمیخواد ایجاد بکنه. میخوام اینجا راجع به موضوع دیگه باهاتون صحبت بکنم که خیلیاتون تجربه کردید. خاطراتی که هیچ وقت نداشتید ولی هنوز هم باهاتونه. شماها فقط حافظتون نیستید، اما حافظه شماها خیلی وقتا شما رو ساخته و بدتر از اون میدونید چیه؟ حافظه‌ای که حتی خودتون تجربهش نکردید ولی داره روتون اثر میذاره. اینجا رو خیلی خوب گوش بدید، خیلی موضوع جالبیه. حافظه‌ای که خودت تجربهش نکردی ولی داره روت اثر میذاره. بهش میگن اپیژنتیک مموری، یعنی حافظه اپیژنتیکی. حالا این چیه؟ ترس‌ها، صدمات، احساسات شدیدی که اجداد شما تجربهشون کردن و توی ژن‌های تو ذخیره شده و به تو منتقل شده، نه از راه DNA ساختاری بلکه از راه فعالسازی یا غیر فعالسازی ژن‌ها. حالا یه مثال براتون بزنم متوجه بشید. دانشمندان توی مرکز ماونت سینای تو نیویورک روی نوه‌های بازماندگان هولوکاست مطالعه کردن و نتیجهش چی شده؟ نتیجه این بود که اینا سطح بالایی از اضطراب، اختلال خواب و ترس از مرگ رو داشتن بدون اینکه خودشون هیچ جنگی رو تجربه کرده باشن. چرا؟ چه اتفاقی افتاده؟ اطلاعات استرسی از طریق ژن‌ها بهشون رسیده. تو شاید از شکست بترسی ولی تا حالا شکست نخوردی. شاید از قحطی وحشت داشته باشی ولی همیشه غذای کافی داشتی. شاید از طرد شدن بترسی ولی حتی یه نفر هم تا حالا طردت نکرده باشه و همه دوستت داشته باشن. این ترس از کجا آمده؟ اینها از حافظه هایی میان که مال تو نیستن ولی درونتن و تا وقتی که باهاشون روبرو نشیم فکر میکنیم که خود ما هستیم. تو ممکنه بگی که من یک آدم مسئولم، من باید به بقیه کمک بکنم، من باید فلان جور رفتار بکنم تا خوب باشم. این جملات اولش خیلی قشنگه ولی گاهی قشنگیشون یک قفله، یک قفسه، یک زندانه، چیزی هست که داره تو رو از خود واقعی دور میکنه. ببینید، جامعه از ماها میخواد که قابل پیش بینی باشیم. یعنی چی؟ یعنی یه شخصیتی داشته باشیم یا الگوی رفتار ثابت و یک هویت واضح. چرا؟ چون اینطوری کنترل ما راحت تره. تو
یه نقش میگیری و تا آخر عمرت زندونی اون نقشه میشی. یعنی چی؟ یعنی مادر فداکار، مرد قوی، دختر همیشه لبخند به لب، یعنی کارمند وظیفه شناس، یعنی آدم باهوش و منطقی، یعنی بیمار قربانی. این نقشا چی هن؟ این نقشا یه برنامه نمایشی هن. تو نقش بازی میکنی، مردم برات دست میزنن، ولی پشت پرده چیه؟ آیا اون چیزی که واقعا هستی داره زندگی میکنه، داره از زندگی لذت میبره؟ تا وقتی که درگیر بازی نقش هایی، از تجربه پیدا کردن خودت و نابودن محرومی. حالا بیاین فرض بکنیم که هیچ کدوم از اینا واقعی نیست. یه نظریه هست که چند وقتی بین فیزیکدانا، فیلسوفا، حتی سرمایه دارایی مثل ایلان ماسک خیلی جدی گرفته شده و خیلی جالبه. اسمش سیمولیشن هایپوتزیس هست، یعنی فرضیه شبیه سازی. خیلی چیز جالبیه. نیک باستروم یک فیلسوف سوئدیه، میگه اگه یه تمدن بتونه آگاهی مصنوعی بسازه، پس به احتمال زیاد الان ما درون یکی از شبیه سازی های اون تمدن داریم زندگی میکنیم. یه بار دیگه میگم، جمله سنگینیه. میگه اگر یک تمدن بتونه آگاهی مصنوعی بسازه، پس به احتمال زیاد الان ما درون یکی از اون شبیه سازی ها داریم زندگی میکنیم. حالا یعنی چی به زبان ساده؟ یعنی تو به جای اینکه یک انسان واقعی باشی، ممکنه یک شخصیت توی یک بازی باشی. شاید کل این زندگی یک ساختار طراحی شده است از حافظه ها، اتفاقات، آدم هایی که میبینی و حس هایی که تجربه میکنی. یعنی چی؟ یعنی شاید همه چی فقط یک کد برنامه نویسی باشه. یه چیزی اینجا میخوام بگم. این نظریه ممکنه درست نباشه، برای همین بهش میگن نظریه، به قطعیت نرسیده. اما یه چیزی قطعیه، اگر دنیایی که توش زندگی میکنی تا این حد طراحی شده است، پس تو باید توی این دنیا یک بار حداقل با خودت روبرو بشی و از خودت بپرسی آیا من طراحی شدم که یک نقش خاصی رو بازی بکنم یا میتونم از اون نقشه جدا بشم؟ حالا الان که دارید به حرفای من گوش میدید، کی داره به این حرفا گوش میده؟ مغزتون، ذهنتون، چشماتون، گوشتون؟ یا یه چیزی پشت همه این هاست؟ یه چیزی هست که همه چیز رو میبینه، همه چیز رو میشنوه، نه قضاوت میکنه، نه تحلیل میکنه، نه داستان میسازه، فقط میشنوه، فقط نگاه میکنه. اون هر کسی که هست ناظر خاموشه و این ناظر خاموش تنها چیزی هست که واقعیه. چرا؟ چون تغییر نمیکنه. چرا؟ چون سکوت میکنه. چرا؟ چون بودنش وابسته به تعریف نیست. وقتی همه نقش ها، برچسب ها، خاطرات، افکار بریزه، این ناظر خاموش یه زندگی تک تک ما هنوز هست و میخوام بهتون بگم شاید فقط همون خود واقعی ماها باشیم. حالا چند تا تمرین هست که بهتون کمک میکنه که روبرو بشید با این که شماها چه کسی نیستید. ماها فقط با خوندن عوض نمیشیم. تغییر فقط زمانی اتفاق میفته که توی واقعیت تجربهش بکنیم. برای همین هست که این تمرین ها طراحی میشن تا لایه های تویی که نیستی رو کم کم بشکافن. پس ازتون میخوام با خودتون صادق باشید و ازشون فرار نکنید. اولین تمرینی که من خیلی بهش اعتقاد دارم و خیلی کمک کننده است، نوشتن اینه که من کی نیستم. یعنی چی؟ یعنی هر روز حداقل 10 خط بیا بنویس و با این جمله شروع کن که من فلان نیستم چون مثلا من دکتر نیستم چون اون فقط شغل منه، نه هویتم. من قربانی نیستم. چرا؟ چون الان قدرت انتخاب دارم. من فقط این بدن نیستم. چرا؟ چون پشت این گوشت و استخون یک آگاهی زنده است. و ادامش میدید. ببینید مغزتون اول مقاومت میکنه که چی داری مینویسی، اصلا اینا چی هن؟ چی داری میگی؟ اما وقتی ادامه میدی کم کم لایه ها میریزه، کم کم تمام نقش ها و برچسب هایی که
بهت داده شده و رود زده شده از بین میره. چرا؟ چون تو طول زندگیت خواستی یه سری از آدم‌ها رو دائما خوشحال نگه داری. اونا آدمای مهم زندگیتن، مثل پدرت، مادرت، خواهرت. تو فرهنگ یه کمی سمی ما خاله و عمو، دایی و نمیدونم شوهر خاله فلانی و تو همه اینا رو بعد راضی نگه داری، وگرنه میگن فلانی فلان جوره، رود برچسب میزنن. همه این راضی نگه داشتن ها یعنی برچسب هایی به تو زده شده که تو مجبوری اونها رو انجام بدی برای اینکه اون آدم ها خوششون بیاد و هر بار که اونا رو انجام میدی تو داری از خودت فاصله میگیری. چرا؟ چون تو 90% اوقات شاید خود واقعی تو نخواد اون کار رو انجام بده و تو فقط برای تایید گرفتن از بقیه داری این کار رو انجام میدی. تمرین دوم خاموش کردن نقش ها. یعنی چی؟ یعنی یه روزی رو انتخاب بکن، فقط توی همون روز سعی بکن هیچ نقشی رو بازی نکنی. نه دختر خوب باش، نه یک بزرگتر دلسوز باش، نه یک آدم منطقی باش، نه قربانی مظلوم باش، نه حتی کسی باش که داره رشد میکنه. یک روز فقط حضور داشته باش، فقط باش، ساکت، بی نقش، بی تعریف و بدون تحلیل. فقط حضور داشته باش. توصیه من اینه که اگر کسی چیزی ازتون پرسید توی اون روز فقط نگاهش بکنید. اگر ذهنتون شروع کرد به حرف زدن فقط تماشا بکنید. این سکوت خیلی ترسناکه. چرا؟ چون ذهن شما از بی‌نقشی میترسه، چون بهش عادت کرده. ذهن شما کارهایی رو انجام میده که ماها بهش عادت کردیم. ذهنتون بهش عادت کرده. من عادت کردم هر روز صبح از خواب باشم، یه قهوه بخورم، سوار ماشین بشم برم سر کار. ذهن من به این مسیر عادت کرده. به محض اینکه من تا 10 صبح بخوابم دلشوره این رو میگیرم. حالا من نوعی رو دارم میگم. دلشوره میگیرم که چقدر کارام عقب افتاده، چقدر من آدم تنبلیم، من بعد فلان کار رو انجام میدادم. چه زمانی این اتفاق میفته؟ زمانی که مغز شما داره یه چیزی رو متفاوت‌تر از همیشه تجربه میکنه. این اینجاست اون ترسناک بودنه. اینجا بیرون میاد و شما باهاش مواجه میشید. چرا؟ چون شما همیشه عادت کردید نقش اون آدم رو بازی بکنید. چرا؟ چون روی شما یک نقش، یک برچسبی قرار گرفته که شما کارمند هستید. تمرین بعدی نگاه به ناظره. یعنی چی؟ یعنی بشینید یه جای ساکت، راحت و آروم، چشماتون رو ببندید و اجازه بدید فکرهایی که توی سرتون میان و میرن عبور بکنن. ولی شما دنبال اون فکره نیستید، شما دنبال اون چیزی هستید که داره اون فکره رو میبینه. خیلیاتون اگر این کار رو توی ویدیوهای قبلی من انجام داده باشید الان خیلی راحت متوجه میشید که من چی میگم. وقتی که یک فکری توی ذهنتون میاد، یه بعد اون کسی که متوجهش میشه شما هستید و از بعد بالاتر یه کسی هست که داره شما و اون فکره رو تماشا میکنه، داره متوجهش میشه بدون اینکه نسبت بهش احساسی داشته باشه، بدون اینکه نسبت بهش واکنشی نشون بده. وقتی که به اون سطح برسید خیلی راحت متوجه میشید که ببین من اون فکره نیستم، من اون صداه نیستم، من اون ترسه نیستم، من فقط کسی هم که داره اونا رو نگاه میکنه، من فقط ناظرم. هر بار که بتونید به اون ناظره متصل بشید یک قدم از اون چیزی که نیستید فاصله میگیرید. تمام چیزایی که گفتم توی این ویدیو رو خلاصه بکنم. تو همیشه دنبال این بودی که بفهمی من کیم. کتاب خوندی، مدیتیشن کردی، تست شخصیت شناسی دادی، روان درمانی رفتی، خیلی وقتا تو آینه زل زدی، به خودت نگاه کردی که خودتو پیدا بکنی و شاید هیچ کدوم از اونها نتونستن کمکت بکنن. چرا؟ چون سوالت اشتباه بوده. تو اول باید بفهمی کی نیستی. هر چی که فکر میکنی هستی یه بار ازت میخوام با شک نگاهش بکنی. اگه گفتی من آدم مظلومیم، از خودت یه بار اینو حداقل بپرس که اینو کی گفته، این حرف از کجا اومده. اگر گفتی من باید موفق بشم، بپرس آیا این موفقیت واقعا مال منه یا مال یه نسخه کپی شده است. اگه گفتی من آدم ضعیفیم، بپرس حداقل یه بار که این باوره از کجا اومده و چه سودی برای من داشته. وقتی که این سوالها رو بپرسید متوجه میشید که یه چیز قطعیت نداره و این دقیقاً همون جاییه که آزادی تو شروع میشه. تو کی نیستی.
تقریباً همه اون چیزایی که فکر میکنی هستی نیستی. و اگر بتونی همشون رو دور بریزی، یه چیزی تهش میمونه، یه حضور، یه بودن بدون تعریف و شاید همون تویی باشی که همیشه دنبالش بودی. برام زیر این ویدیو توی قسمت کامنت ها بنویسید که تو کی نیستی. یه جمله بنویسید از اون چیزی که نیستید، از اون چیزی که همیشه بهتون باورش خورانده شده که هستید ولی واقعا شما اون نیستید. برمیگردم با قسمت بعدی این سری از ویدیوها.